همه چیز از جای شروع شد که کتابو پیدا کردم. فریدون و رستم در آخرین مبارزه با اجنه به طلا تبدیل شدن و این کتابو شاهین نوشت. آدرسش رسید دست من، خزانه‌ای که پر از تندیس طلا و طلا بود. سلام دوستان، اگه به داستان‌های ترسناک علاقه دارین حتما قبل شروع داستان کانال ما رو سابسکرایب کنید، این ویدیو رو هم لایک کنید و زنگوله رو هم فعال کنید که اولین نفری باشید که ویدیوها و داستان‌های ترسناک ما رو میبینه. قسمت دوم. یادم نیست دقیقاً ساعت چند بود، ولی ماه پشت ابر بود و هیچ بادی نمی اومد. یهو یه بوی اومد، ترش. در کارگاه باز شد. اولش فکر کردم آدمی زاده اومده دزدی کنه، اما وقتی نزدیکتر اومد فهمیدم اشتباه کردم. اون سیاهران معروف بود، همون جنی که اسمشو همه با ترس میگفتن، دزد قهار. سیاهران نیومده بود تا حرف بزنه، نیومد واسه طلاها تا با دست جمعشون کنه. رفت سمت خزانه با یه حرکت سریع، انگار دستش از آهن ساخته شده بود. من بلند شدم، چراغو محکم گرفتم، ولی همون لحظه یه ضربه محکم نامرئی به هم خورد. بعد دیدم افتادم یه گوشه. یهو اون رفت سمت طلاها. جلوی چشمم مثل بخار وارد خزانه شد و با طلاها اومد بیرون و شکل خودشو دوباره گرفت. اولش فکر میکردم طلاها رو هوایه، ولی وقتی ظاهر شد انگار خودش بود. آره، پوست من داشت سنگین میشد. وقتی نزدیکم شده بود صورتم از شدت گرما انگار داشت ذوب میشد. روی لبام، زبونم، عرق، همش عرق. با دست راستم خواستم بلند شم و با دست چپ گردنشو بگیرم و خفش کنم، اما دستمو پس زد. دستم خورد به میز تبدیل به طلا شد. فهمیدم این نفرین سیاهران بود. گفت هرچی من لمس کنم طلایی میشه، طلای جسمانی، سرد و بیجان. اولش وحشت محض بود، دستام که کلن داشت طلا میشد دیگه کاربردی نداشت. چاقو رو هم از تو کمرم برداشتم، یهو لیز خورد و اونم تبدیل به طلا شد و افتاد روی زمین. سیاهران میخندید، صداش مثل برخورد زنجیر به زمین بود. انگار میخواست منو با خودش ببره، تبدیل کنه به یه جسم طلایی، به یه مجسمه زنده. ولی من عقب نکشیدم، نورزونو برداشتم، همون شمشیری که رستم و من با آتیش پاک ساخته بودیم. اول چند ضربه زد و من 3 بار دور خودم چرخیدم. هر جای تیغم به هوا برخورد میکرد نور سردی میپرید، اما وقتی تیغ با تن سیاهرن برخورد کرد اتفاق عجیبی افتاد. نوک نورزون طلایی شد، انگار کلش داشت به طلا تبدیل میشد. همون ثانیه هر چیزی که به شمشیر برخورد میکرد تبدیل به طلا میشد. با یه حرکت محکم و فریاد آمیخته، با همون وردی که همیشه میخوندم، ضربه دقیقی زدم. تیغ توی تن سیاهرن فرو رفت و یه صدا مثل شکستن 1000 تا میله آهنی بلند شد. سیاهران فریاد کشید، طلا توی بدنش شروع کرد تبدیل شدن به طلا. اما من پیش دستی کردم و شمشیر رو کشیدم. دیدم که شمشیر من کاملا به طلا تبدیل شده، اما وقتی که دستم شمشیر رو لمس کرد، شمشیر طلای دستم رو گرفت و به خودش انتقال داد. سیاهران مثل یه طلای بیجون افتاد روی زمین و 1000 تا تیکه طلا شد. خونه به سرعت پر از چیزای طلایی شد، در، قاب، پنجره، حتی خاک زمین زیر پام طلا شده بود. حس پیروزی هم بود، ولی این پیروزی داشت قیمتشو نشون میداد. شمشیر حالا سلاح نبود، بلکه عامل نفرینی بود که همین حالا امان مردمو هم میتونست بگیره. اگه دست من یا شمشیر به کسی یا چیزی میخوره، همون آدم به یه چیز طلایی تبدیل میشه، به طلای زنده یا مرده، فرقی نمیکنه. نمیخواستم امتحان کنم. رفتم پیش رستم تو خونم که خوابیده بود، بیدارش کردم. وقتی شمشیر رو دید چشماش باز و بازتر شد. رفتیم توی روستا، به همه خبر دادیم، همه جمع شدن. رستم گفت این طلا نیست، این چیزی نیست که فکرشو میکنید، این نفرینه. بابا هاشم یه آروم گفت باید
یه مانع بسازیم که این برخورد بی اختیار رو کنترل کنه. باید چیزی بسازیم که از تماس مستقیم جلوگیری کنه. یکی از مردم روستا پرسید فریدون چرا شمشیرت اینجوری شده؟ قضیه رو براش تعریف کردم. همه فهمیدن که باید واقعاً پشت من باشن. ما نشستیم، نقشه کشیدیم. ایده رستم این بود که یک دستکش محکم لایه لایه بسازه، هم از آهن هم از پوست سخت بز باشه. ولی آهن به تنهایی خوب نبود، چون تماس فلزی ممکنه تیغه طلایی رو ناقص کنه. باباشم گفت درون دستکش باید یه لایه باشه که نیت رو خنثی کنه، یه پارچه بافته شده از پشم و پنبه و دعاها رو هم روش بنویسیم. اسمشو گذاشتیم دستکش بازدار زر، چون زر رو باز می داشت. طراحی نهایی اینجوری شد: لایه بیرونی از پوست سخت گاو و دوخته شده با سیم رستم که خودش آلیاژشو مخصوص ساخته بود تا به طلایی که ایجاد شده واکنش نده زیر پوست. یه پارچم باید روی اون میخورد که یه دام رون میزدیم تا دیگه هیچ چیزی نتونه نفوذ کنه. کف دستکشم رستم با یه ورقه نازک آهن مخصوص پوشون تا از شکستن دست جلوگیری کنه. مش دستکش با بندای چرمی و محکم و حلقه قفلدار بسته میشد که یک نقش خاص داشت. وقتی دستکشو پوشیدم اولش حس کردم یه عایق بین من و جهان طلاییه. دستم دیگه طلا نمیشد، حتی اگه دستم با شمشیر برخورد میکرد. اما تیغه نورزون هنوز هرچی بهش میخورد طلایی میشد. پس با رستم یه غلاف چوبی و پارچه‌ای ساختیم که تیغه نورزون رو کامل میپوشوند و فقط برای این غلاف رو باز میکردم که مبارزه کنم و دستکشو همیشه دستم میکردم. از اون روز به بعد شمشیر شد هم نعمت هم بلای من، ابزار قدرت اما خطرناک. دستکش بازدار زر تا وقتی که لازم بود همراه هم بود. باش میتونستم کارای روزمره‌مو بکنم و وقتی به جنگ میرفتم غلافو باز میکردم و دستکشو دستم. ولی یادم میمونه هر نوری، هر طلایی آخرش قیمت داره و من همچنان باید دنبال راه پاک کردن کامل این نفرین باشم، نه فقط مدیریتش بکنم. یه شب بعد از کلی کار خسته کننده با رستم یه آتیش روشن کردیم و حرف می زدیم. نشسته بودیم پشت خونم تو بیابون. گفتم رستم جان، نمیدونی چه بلایی سرم اومده. شبی بود، همه ده خواب بودن. من نشسته بودم توی خزانه ورق می زدم که یهو زمین لرزید و نعره اومد و اون جن اومد داخل. گفت فریدون چه کردی اون وقت واقعا؟ چون کامل به هم توضیح ندادی. گفتم شمشیر رو کشیدم، زدم بهش. هر ضربه‌ای که می زدم انگار شمشیر بیشتر رنگ طلا می گرفت. گفت از امشب به بعد هرچی دست بزنی زر میشه، نون و نمکم طلای بیروح میشه، اما هیچ وقت شکم تو سیر نمی کنه. گفت وای بر تو که بعدش چی بشه. گفتم از اون شب به بعد زندگیم جهنم شد. خواستم یه لقمه نون بخورم، حتما باید دستکشو در بیارم، ولی حواسم باید به غلاف شمشیر باشه که سر جاش باشه و در نیومده باشه. آخه یکی از روستایا خواست دست بزنه بهش، اما همین که دستشو خواست بذاره با لغت زدم رو دستش. گفتم این یه طلسم بردار. گفت نه دروغ میگی. گفتم نمیخوای که روزگارت سیاه بشه مثل یه مجسمه، مثل یه تندیس بشی؟ گفت نه. گفتم اگه میخوای پس بت نشی دستتو بردار و چشماتو ببند و برو. بعدش گفتم رستم نگاه کن، یه پیرمرد داره میاد تنها از دور. رستم ساکت شد، فقط گوشاش و چشماشو تیز کرد و به راه اون نگاه کرد. پیرمرد بین موهاش تکون میخورد، داشت میومد سمت ما. پیرمرد که رسید جلو عصاشو توی خاک کوبید و باستاد. چفیه‌شو محکم کشیده بود دور سرش، صورتش پر از خط و زخم،
انگار که از یک جنگ تن به تن برگشته. با احتیاط گفتم ای بابا تو کی هستی؟ از کجا آمدی؟ اسم تو چیه؟ پیرمرد گفت من نامه آورم. گفتم نامه آوری؟ یعنی چی؟ نامه از کی؟ اسم واقعی چیه؟ پیرمرد یه نگاه به رستم کرد و بعدشم با همون لهجهش گفت نامه مهمه، نه اسم من، نه نقاب من نامه میارم، نامه ای از اون بالا، از زیر زمین، پیغام آسمون ریشه هاست، تو رو خبر کردن که راهو ادامه بدی. با عصبانیت گفتم چرا نمیگی کی فرستادت؟ گفت چون نامه وظیفه است نه فرستنده. بعضی وقتا خود پیام مهمتر از نامه رسونه. اونا نمیخوان نامها شنیده بشه، آرامش و عمل میخوان. پیغام اینه، تو چشمی داشتی که ازش استفاده میکردی، حالا باید ادامه بدی. این جنگ خواسته طبیعت این زمینه، زخم خورده است زمین، تو باید بجنگی، نه با کینه، با حکم و پاکی. گفتم پس یعنی دوباره برم؟ یعنی باید شمشیر رو دوباره بدم داخل و بکشم بیرون تا به طلا تبدیل بشه؟ پیرمرد لباشو جمع کرد و گفت نامه‌ای که میگم اینه. بله، اما به روش خودش. فرشتگان مستقیم که نمیان، ما واسطه ایم. خاک جواب داده، ریشه ها فریاد زدن، تو تنها نیستی، اما باید پیشروی کنی. این پیغام طبیعته، دوست نداره رو خاکش ظلمی بمونه. رستم یه لحظه گفت حالا که نامه آور اومده دستورش چیه؟ چی کار کنیم؟ پیرمرد یه نگاهی به آتش کرد و گفت حرفا کوتاه و کارها طولانی. تعادل بگردونین، عدالت و جای خودش بذارین، شیاطین و اجنه رو زنده نذارین. همه چیز از قبل نوشته شده، حتی برای تو وقتی که شمشیرت به زر آلوده شد. از الان هر جن و شیطان پلیدی که با اون شمشیر بکشی به طلا تبدیل میشه و اون خوردش کن و طلا رو برای خودت بردار. این یه مأموریت الهیه از طرف پروردگارت. گفتم باشه، نامه تو رسید، نامه آور. اگه این کارو نکنم خودم خرابتر میشم. قول میدم با عدالت جلو برم، نه با انتقام. پیرمرد سرش تکون داد، عصاشو برداشت و برگشت به تاریکی بیابون، انگار که هیچ وقت اینجا نیومده بود. رستم خم شد و دست منو گرفت و گفت بزن به دل کار برادر. اگه زمین خواسته منم پشتتم، منم پشتت میمونم. گفتم نامه رسیده، راه ادامه داره. پیرمرد که راهی شده بود به وسط بیابون، آتیشم داشت کم فروغ میشد که من و رستم نشستیم و به صدای شب گوش دادیم. از دور می دیدم پیرمرد عصاشو کوبید زمین، چفیه‌اش افتاد، بال در آورد، 2 بال سفید بال زد و پرواز کرد به سمت ابرا. یه چیزی تو بدنم تکون خورد. بعدش هم رستم گفت دیدی اون پیرمرد پاش از خاک جدا شد. رستم خیره شده بود. نزدیک یه ربه، دقیقاً همون موقع صدای وزوزی مثل بال زدن از آسمون اومد. یه شاهین هیکلی پراش مثل سرمه بر راه بود، آروم نشست رو شونم. وزنشو حس کردم، انگار تکیه گاه دنیاش بودم. گفتم به رستم این چیه دیگه؟ از کجا اومده؟ شاهین سرشو چرخوند و گفت من پرنده تو هم. گفتم پرنده مگه حرف میزنه؟ این چی داره میگه؟ پرنده؟ شاهین گفت مردم قدیم به این جور پرنده ها میگن باز. شاهین شجاع با شکوه، اما من اسمم فرق داره، من گرزین پرم. تو دلم با خودم فکر میکردم که این پیرمرد شاید همین شاهینه باشه. گرزین پر یو گفت آره، چیزی که تو ذهنت میگذره درسته، اما اون پیرمرد خودش نبود، اون فرشته بود. نه فرشته آسمانی دور، فرشته از آنی که نگهبان زمین و تو و زنان و مردانه. اسمش مهراز بود، فرشته پیام رسان و حافظ تو و زنان و مردان و خاک و آسمون. گفتم
فرشته مهراز، یعنی اون نامه آور که اومد از همینایی که میگی بوده. گرزینپر گفت آره، او خود پیغام بود. او نیامد تا نام بخواهد، آمد تا فرمان بده. گفتم پس تو واقعا پرنده منی، همراه منی؟ گرزینپر گفت آره، من یار تو هم. من صدای بالهامو میفرستم تا چشم و گوش تو باشم. وقتی شب سیاهه و من پر میزنم میبینم. وقتی راه خطر داره بالامو باز میکنم و خبر میدم. تو راه تو ادامه بده. مهراز و من پشت توییم، اما یادت باشه این کار خواسته زمین زخمیه، نه انتقام شخصی. گفتم دستم و گذاشتم رو سرش، یه دستی کشیدم و به چشماش نگاه کردم و ادامه دادم. باشه گرزینپر، اگه تو باشی یه چیزی آرومتر تو دلم هست. مهراز هم که اگه فرشته است پس پیامش رسمیه. من ادامه میدم با عدالت، نه انتقام. رستم داشت گریه میکرد از اینکه کنار من واسطاده بود. رستم گفت خوبه که یکی همراهته، اما مواظب باش، این دنیای ما با آسمون و ناحساب داره. من لبخند زدم، ولی یهو شاهین پر زد و اومد نشست روی شونم. نشسته بودیم پشت خونه من، پشت همون کارگاه رستم، ولی خب آتیشم روشنمون میکرد. رستم گفت فریدون، این گرزینپر یارته، باید یه لباس براش بسازیم، زین و پوشش که هم محافظتش کنه که اجنه و شیاطین بهش آسیبی نزنن. گفتم راست میگه، سبک باشه، محکم باشه، یه نشونه هم از من و خزانه عدالت روش باشه. رستم زد پشت دستم و گفت پس دیگه با خودمون، نه خیاط نه کسی. همه کارشو میکنم از 0 تا 100. مرحله اول اندازه گیری. گرزینپر رو گذاشتیم روی میز چوبی، بالاشو باز کرد و منم دهنم باز موند. گفتم اینو ببین، قد 2 ذاره بالشه، باز میشه. رستم گفت آره، 3 چارک جا اضافه میذارم که تنگ نشه. با ریسمون و زغال اندازه رو گرفتیم، دور سینه، طول پشت دادم، پهنای شونه، دور پنجه ها. منم روی تخت نوشتم. مرحله دوم طراحیش بود. گفتم باید روی شونشم راحت بشینه. رستم گفت زین درست میکنیم، زیرش پد نرم، روش شنل چرمی سبک، بندا هم جوریه که با یه حرکت سری باز بشه. گفتم موادش از چی؟ رستم گفت پوست بز، داخلش پشم نرم، ورقه آهنی نازک، باسه استحکام. همه چی خودمون میسازیم. مرحله سوم کار آهنگری و برشش. رستم رفت پای کوره، یه ورقه آهن باریک سرخ کرد و با پتک شکل داد. من عرق میریخت روی صورتم. گفتم رستم، داغی چکش دستمو میسوزونه. رستم خندید و گفت پسر، این داغی واسه مرداست، بذار دستت سیاه شه، کار زین سبکتر میشه. پوست بزو خودم با کارت برش دادم و گفتم این صاف در نمیاد. رستم گفت عیب نداره، مهم اینه با دل دوخته بشه. مرحله چهارمم باید میدوختیمش و سر همش میکردیم. رستم یه سوزن بزرگ آورد، منم یه نخ. شروع کردیم به دوختن. من هی قر زدم و میگفتم دستم سوراخ شد. آخه رستم از اون ور سوزن فرو میکرد و دست منو این ور نمیدید. رستم گفت خونت که بریزه تو دوخت، لباس رفیقت مقدستر میشه. مرحله 5 تست و نتیجه. گرزینپر آوردیم، زینو گذاشتیم روش، تنش کردیم، پرنده بال زد، نشست روی شونم، بنداشو محکم بستیم. گفتم رستم نگاه کن، انگار از اول برای خودش بوده. رستم گفت آره. من یه دست کشیدم روی زین و رستم گفت از اینجا به بعد هر جا بریم هم من همون پشت تیم. گرزینپر پرواز کرد و تستش کردیم، کاملا براش راحت بود. اومد رو شونم آروم نشست. گفت اولین مأموریت ما داخل غار کرپال.
پیر کاظم اسیر اوناست. گفتم کجاست؟ رستم گفت یه غار کهن توی همون دامنه های پایین کوه تونه، نزدیک چاه کهنسال. گرزینپر گفت اونجا از جنه دیگری جمع شدن، پیر کاظمو تسخیر کردن، صداش نمیاد، کسی جرأت رفتنو نداشت. میریم نجاتش میدیم. حرکت تا غار. رفتیم. من شالمو محکم بستم. رستمم تبر کوچیکیشو برداشت. من دستکش دستم کردم و همون دستکش همیشگیم و شمشیر رو برداشتم. وقتی رسیدیم دهنه غار تاریک و پهن بود و دیوارا پر از شیار و نقشای کهن. تو دل دهنه غار پیر کاظمو دیدم. پیرمردی رو دیدم، لباساش پاره خاکی، ولی از همه وحشتناکترین بود. پاهاش زخم شده بود و نمیتونست راه بره، چشماش نیمه باز، نفسش بریده. وقتی نزدیکتر رفتیم صدای خرخر جنه بلند شد. اومدین؟ بیاین ببینم چه میکنین؟ برای نجات اومدین؟ من جلو رفتم و گفتم پیر کاظمه، من فریدونم، منو میشناسی؟ اومدم پیر کاظمو نجات بدم. اون فقط یه صدا داد و گفت نمیتونه بره. نجات پیر کاظم بود. پله پله رفتم جلو. جنه از لابلای تاریکی اومد بیرون. بالاخره جرأت کرد به من خودشو نشون بده. قامت شونش کوتاه‌تر ولی ضخیم، پوستش ترک خورده ولی مثل سفال سوخته، دهنشون پر از دندونای نوک‌تیز. از پشتش 4 تای دیگه در اومدن، اما نامرتب. چهرهشون انگار کج و کوله. حرکتشون مثل چسب خاکی بود که از دیوار جدا میشه. بعضیاشون بوی گل، حشره. یکیشون اومد جلو و گفت تو جرأت کردی بیای اینجا، خاک ماست. رستم اشاره کرد اول دفاع پیر، بعد حمله. گفتم رستم، من پیر رو کول میکنم، از اینجا میبرم، کسی هم جلودار من نیست. رستم سرشو تکون داد و پتک بزرگشو بلند کرد و به یکیشون حمله کرد. حواسشون پرت شد. من زیر بغل پیر کاظمو گرفتم و پیرمرد سبک نبود ولی طاقت نداشت. چند جای بدنش زخماش باز شده بود و رد و خراش روی دست و صورتش. به زور کشیدمش به بیرون دهنه غار. اما وقتی پیر کاظمو گذاشتم همونجا لبه کوه، خودم رفتم داخل غار. اجنه حمله ور شده بودن به رستم. من پریدم و با شمشیر فرو کردم توی بدن یکیشون. رستم با پتک زد توی دست یکیشون شکست و خاکش پخش شد. یکی یکی اجنه ها مثل خاک خوش کنار رفتن. گرزینپرم نوک زد، اما وقتی نوک میزد مغز اونا رو از جا در می آورد. همشون مردن. راه برگشت طول کشید. پیر کاظم اهل این روستا نبود. هیچ کس اونجا اونو نمیشناخت. به همین خاطر مستقیم بردمش به کارگاه. خودم که نزدیک میدون بودم، رستمم در رو باز کرد و من پیر زخمی رو روی تخت چوبی گذاشتم. زخمای باز روی شونه و ساق پاش دیدم. خون خوش شده بود و کبودی روی صورتش. رستم سریع مشت گیاه خوش شده آورد و گفت اینا ضد عفونی میکنه، بذار روی زخمات بذارم که عفونت نکنه. زخما رو شست و بس. پیرمرد با یه صدای شکسته گفت من اهل روستای سرپلم، اجنه منو برده بودن، از درد نمیتونستم تکون بخورم. رستم گفت اینجا امنه، دیگه بر نمیگردن، اما باید مراقب باشی. گرزینپر روی تیرک بالای کارگاه نشست، بالهاشو جمع کرد و نوک تیزشو به هم زد. انگار میگفت کار تمومه. من دست گذاشتم رو شونه پیرمرد و گفتم استراحت کن، فردا اگه توان داشتی برای ما از روستات بگو، شاید به دردمون بخوره. پیرمرد آهی کشید و گفت سپاس پسر، من از مرگ برگشتم، خدا یارت باشه. من و رستم کنار کوره نشستیم، اما در کارگاه رو بسته بودیم تا گرمی کوره همه جا پخش بشه. همینجوری با خودم فکر میکردم از اون شبی که شروع شد
تا الان. آخه یه سوال بزرگ همیشه توی ذهنم بود، چطور دنیا رو از این تیرگی پاک کنم؟ گفتم فریدون، اول باید بفهمی که مبارزه با شیاطین فقط زدن بدن و شکستشون نیست. این جنگ از ریشه است، از نیت‌ها، از کسانی که ظلم رو عادی کردن، از جاهایی که تاریکی لونه کرده. اونا رو باید از ریشه کند، ولی نه با نفرت، با حکم. باید عدالت رو طوری اجرا کنم که مردم بفهمن این کار برای نجات اوناست، نه برای شهرت من. دلم خواست درباره شمشیر طلاییم با خودم رو راست باشم. اون تیغه الان بلای آشکاره، میتونه جان آدم رو نوازش کنه و بعدشونو به یه مجسمه طلا تبدیل کنه. من باید ازش درست استفاده کنم. دلم گاهی پر از وسوسه میشه، مخصوصاً وقتی شبا که فکر میکنم باید توسعه قدرت بدم، اما شخصی. ولی میگم یه دست صدا نمیده. آخر سرم با خودم عهد بستم، نه سوگند بلکه پیمانی ساده. من این راهو برای عدالت ادامه میدم. هر قدم با فکر و مراقبت خواهد بود. اگه روزی ببینم دارم به سمتی میرم که دیگران میسوزن، به اسم عدالت همه جا دست میکشم، راه دیگه‌ای میجویم. اما تا وقتی نفس دارم هر چی در توانم باشه انجام میدم. این خاکو پاک میکنم از ظلم و تاریکی، با هوش، با نیت پاک و با یارانم. 10 فکر توی سرم میچرخید و من با خودم همین جوری فکر میکردم. به خودم اومدم، دیدم داخل کارگاه وارد شدن. پایان قسمت دوم. اگه تا الان سابسکرایب نکردی حتما همین الان دکمه سابسکرایب رو بزن و اگه از این داستان خوشت اومد لایک یادت نره و حتما توی کامنت ها نظر خودت رو برامون بنویس. منتظرم. خدا یار و نگهدارتون تا داستان بعدی.